سلام، من واهاگم از سری ویدیوی مینیو یا مینای او. به ویدیوی پنجم رسیدیم و توی این ویدیو میخواییم که فیچرهای مینای او رو با هم چک بکنیم. اگر میخواییم یه دورهی با هم کرده باشیم که کلن چه اتفاقی افتاد، ما تو جلسات قبلی گفتیم که مینای او چرا، اصلا چیه، از کجا میتونیم شروع کنیم باهاش کار کردم، چرا کجا به درد میخوره، با تایپ استوریج های دیگه مقایسش کردیم، توی محیط های مختلف چک کردیم که میشه پیاده سازی کرد یا نه، و خود مکانیزم کار کردن خود مینایو رو دیدیم که چجوری داره کار میکنه. خب توی این قسمت میخوایم که با هم چک کنیم که چه ویژگی هایی داره و چجوری میتونیم ازش، یعنی چجوری کار میکنه. خب اولین ویژگیش ایریزا کودینگ هست. خب این مکانیزم مثلا چیه و چه تفاوتی با رید داره؟ ببینید، ما توی جلسات قبلی با هم گفتیم که مینای خودش میگه که دیسک رو مستقیم بده به من خودم بقیه کاراشو اوکی میکنم. خب این مکانیزم چجوری انجام میده و اصلا قابل اعتماد هست، قابل اعتماد نیست، داستانش چیه؟ و اینکه به طور کلی وقتی که این کار رو داریم میکنیم بهتره که یه دیدی از ساختارش داشته باشیم که این ساختار چجوری داره کار میکنه. خب بذارید اگه بخوایم خیلی ساده، یعنی به ساده ترین حالتی که بخوام خود توضیح بدم اون رو، یعنی ساده ترین حالتی که خودم فهمیدم رو بخوام توضیح بدم به این شکله. ما اگر یه آبجکت داشته باشیم و دیتا ولیوش مثلا 25 باشه، حالا این دیتا ولیو ممکنه با حالتهای مختلف به دست بیاد، ممکنه خود مستقیم موقعی که رایت میشه 0 و 1 باشه، ممکنه هشینگ اتفاق بیفته، ممکنه هزار تا حالت ممکنه وجود داشته باشه، ولی حالتیه که شما میتونید این حالت، این دیتا رو از این عددی که دارید برگردونید، یعنی دیتای واقعی قابل شناسایی کردنه. خب بیایید اینجوری فکر کنیم، ما یه دونه ایکس داریم که مثلا کاری که میکنیم به این شکل باشه که خب ما این عدد 25 که داریم رو میگیم که آقا هر یه رقم مثلا جداش بکن، به این ساختار میگیم اینجوری کار کن. خب این میاد یه رقم جدا میکنه، به عدد 2 میرسه، 2 رو بر میداره، بعد به 5 میرسه، 5 رو بر میداره. خب x میشه 2، y میشه 5. بعد میاد توی روی حال با حالتهای مختلف میگه x به علاوه y میشه 7، یعنی 2 به علاوه 5 میشه 7. بعد میگه مثلا y منهای x میشه، ببخشید اشتباه نوشتم اینجا، 3 میشد، میشه 3. و 2x که میشه حالا 2 4 2 2 تا 4 تا و به علاوه 5 میشه 9. خب اینو میاره مثلا روی، و حالا میتونه یه دونه بیشتر هم باشه، حالا اون یه دونه بیشتره هر چیزی که شما میخواید میتونه باشه، نمیدونم x ضرب در y مساوی 10. خب اینو میاره روی باکت های، وقتی که این باکت ها روی دیسک های مختلفی هستن میاد اینا رو پخش میکنه. و یعنی چی پخش میکنه؟ یعنی اینکه اگر شما این رو میبریم این رو روی دیسک شماره 1مون میذاریم، این رو روی دیسک شماره 2مون میذاریم، این رو روی دیسک شماره 3 میذاریم و این رو روی دیسک شماره 4 میذاریم، اگر به هر دلیلی این دیسک از بین بره، این دیسک از بین بره، ما این امکان رو داریم که دیتامون رو با استفاده از دو تا از این اصطلاح معادلات به دستش بیاریم. یعنی چی؟ یعنی مقدار x و y رو میتونیم از دو تای اینا به دست بیاریم. خب
یعنی چی این کار؟ چرا ما این کار رو داریم انجام میدیم؟ خب به جای این کار بریم خب دیتا رو بنویسیم دیگه. شما فکر کنید دیتاتون مثلا 1 گیگه، خب شما باید 3 بار 1 گیگ رو بنویسید، دقیقا همون کاری که رید داره انجام میده. روی دیسکای مختلف همون دیتا رو 3 بار داره تکرار میکنه، 4 بار داره تکرار میکنه. خب این خیلی سپیس افیشنت تره. یعنی چی؟ یعنی شما خیلی بیشتر میتونید از فضایی که در اختیار دارید استفاده بکنید و به اصطلاح خیلی حجم کمتری رو داره میگیره. یعنی خیلی دقیقا چیزی که هست سپیس افیشنت تر این حالت و نسبت به ریت خیلی سرعت بالاتری داره. وقت مثلا یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر دیسک شما فیل بشه، مثلا شما رید 5 دارید، یا فکر میکنم اگه اشتباه نکنم رید 6 دوتا دیسک رو تحمل میکرد، فکر میکنم، مشکل مطمئن نیستم، یا اصلا همون رید 5 رو شما در نظر بگیرید. ما 3 تا دیسک داریم، یکیش فیل بشه خب دوتا دارن کار میکنن. خب شما بگیرید که یه دونه دیسک سپیر یا همون دیسک زاپاس هم داریم، دیسک شماره 3 مون فیل شد، تا این سپیر بیاد و شروع کنه به سینک کردن شما یه دیسک دیگه‌تون هم از دست میدید. پس اتفاقی که میفته اینه که دیتا لاست اتفاق میفته. حالا بکاپ داریم یا نداریم اون نکات بعدیه، ولی کلا این مکانیزم داره به این شکل کار میکنه. من نمیگم این مکانیزم خوبه، نمیگم این مکانیزم بده، این با توجه به کاری که میخوایم انجام بدیم دقیقا همون مثل ستوریج تایپ همونه، بلاک خوبه، فایل خوبه یا آبجکت خوبه، هیچ کدوم خوب نیستن. شما باید ببینید کاری که میخواید انجام بدید چیه. خب فکر میکنم این قسمت رو توضیح هم خوب بوده، یا اگر باز جای نکته‌ای وجود داره که متوجه نشدید لطفاً با همون شیر کنید و بگید که کدوم قسمت رو متوجه نشدید. من احتمالاً بتونم دقیقا یه ویدیو فقط برای این کار، یعنی فقط برای توضیح این درست بکنم. میریم بر یکی از فیچرهای بعدی، بیتراد پروتکشن. حالا این داستان چیه؟ ببینید بیتراد اصلا چیه؟ به اصطلاح به پوسیدگی بیت میگن. یعنی چی پوسیدگی بیت؟ یکم بیمعنیه. ببینید شما یه سری دیسک دارید که این دیسک ها موقعی که رید و رایت داره روش اتفاق میفته، بعد از یه مدت به علتهای متفاوتی، کهنه شدن دیسک، باگای فریموری یا هزار تا مشکل دیگه، اکسیدنتلی اوورایت، چیزیه که تو سطح دیسک داره اتفاق میفته، روی دیتای شما اتفاق میفته. خب کاری که بیتراد پروتکشن داره انجام میده اینه که هر بار که داره دیتا رید میشه، داره چک میشه که دیتایی که هست دیتای درست باشه که داره رید میشه. مکانیزمی که داره این کار رو انجام میده، دقیقا من خیلی دیپ نشدم و خیلی عمیق نشدم که بتونم دقیق متوجه بشم، یعنی یه سری چیزا راجبش خوندم ولی هنوز به طور کامل سوار اون مطلبی که بخواد بگه چه جوری داره از لحاظ بکبون داره این کار رو چه جوری انجام میده نشدم، و ترجیحم این نیست که اطلاعات اشتباه با شما شیر کنم. ترجیحم اینه که اطلاعاتی باهاتون شیر نکنم تا اینکه اشتباه باشه. و نکته دیگه ای که وجود داره، این مکانیزم به صورت هلمینگ یا حالتهای مختلف دیگه ای داره این فرایند رو چک میکنه، یا اگر دیتاتون تو سطح شبکه حرکت بکنه و به علت هر علتی تغییراتی رو اون ایجاد بشه که شما یوزر اند یوزر متوجه این داستان نشه، خود مینایو سعی میکنه این مشکل رو برطرف بکنه و حلش بکنه. این جمله ای هم که این زیر دارید میبینید دقیقاً جمله ای که از خود سایت مینایو برداشته شده و 10 گیگابیت پر سکند با سینگل کور میتونه هشینگ رو انجام بده و این دیتا ها رو با هم چک بکنه.
خب مورد بعدی که میخوایم با هم چکش بکنیم در ارتباط با انکریپشن. خب انکریپشن ما دو تا حالت داریم، دو جا ما انکریپشن داریم. جای دوم رو من خودم اضافه کردم، توی داکیومنتاش زیاد اشاره نشده ولی همتونم هم میدونید، این چیز پیچیده ای هم نیست. انکریپشنیه که توی لایه نتورک SSL TLS داره اتفاق میفته. و انکریپشن نوع دوم چیه؟ نوع دوم که نم یه نم داریم که برای دیتا، و این دیتا چی کار میکنه؟ موقعی که دیتای شما، آبجکت شما داره میاد توی مینایو، میخواید اینکریپت بشه و بعد توی باکت سیو بشه. خب باکت چیه؟ اول بیایید به این سوال جواب بدیم. باکت به مخزنی که در واقع دقیقا مثل کاسه در نظر بگیرید، آبجکت ها توش سیو میشه رو میگن باکت. دقیقا باکت هم همین. خب بیایید برگردیم سر همون اصل داستان خودمون. ما سه حالت داریم برای اینکه بتونیم اینکریپشن رو انجام بدیم. یکیش اینه که از اینترنال کی منیجمنت خود مینایو استفاده کنیم که ریکامندد کدش هست، به ازای هر باکت این کی انکریپشن کی وجود داره. یکیش اینه که شما یعنی کلاینت خودش بده، و یکیش هم حالتیه که به صورت S3 باشه. حالا S3 چیه؟ S3 در واقع همون حالت اوله، فقط توی فقط از یه چجوری بگم کی منیجمنت جدا داره استفاده میکنه. یعنی چی کی منیجمنت جدا؟ یعنی اینکه مکانیزم همون جوریه، شما کی یا مثلا اون کی که باهاش انکریپشن باید انجام بده رو نمیدید بهش، ولی از دیفالت بیلتین خود مینایو هم استفاده نمیکنید. و یه نکته دیگه ای هم که وجود داره اینه که مینایو کامپتیبیلیتی خیلی خوبی با هشیکور والت داره و میتونه به اون وصل بشه و دیتا رو نگه داره. یه نکته ای هم اینجا وجود داره که بهتره بهش اشاره بکنیم. یه فیچری که حالا جلوتر هم بهش اشاره میشه اینه که بهش میگن write once read many. وقتی یه آبجکتی توی یه باکتی رایت میشه، به هیچ وجه وقت اگر این فیچر فعال بشه که بهش توی مینایو آبجکت لاکینگ میگن فعال بشه، به هیچ وجه توسط هیچ API قابل تغییر نیست. میتونه خونده بشه ولی دیتا و متا دیتاش به هیچ وجه قابل تغییر نیست، و چون آیدیش هم آیدی ثابتیه، خب پس هیچ چیزش قابل تغییر نیست. اگر یادتون باشه هر آبجکت سه تا به سه تیکه تقسیمش میکردیم، آیدی بود، متا دیتا بود و دیتا بود. هیچ کدوم از این سه تا، آیدی که کلا قابل تغییر نیست، متا دیتا و دیتاش هم الان غیر قابل تغییر شده با این ویژگی. پس شما یه آبجکتی دارید که اینکریپت شده و قابل تغییر هم نیست، خب به سیف ترین حالت ممکن الان داره نگهداری میشه. بیایید بریم مرحله، یعنی فیچر بعدیش رو با هم چک بکنیم. Identity Management، Authentication و Authorizationش چجوری داره انجام میشه؟ خب Identity Provider های مختلف اینترنال خودش رو داره، OpenID داره، LDAP و Active Directory رو داره، و کلن چجوری کار میکنه؟ شما وقتی یه توکن ازش میگیرید یا کلن میخواهید که یه ارتباطی رو بگیرید، اول میه به اون آیدنتیتی منیجمنت خودش ارتباط میگیره، یه توکن تولید میکنه که اون توکن سعی میکنه که اون توکن به صورت تمپوری هست، و با اون سکیوریتی توکن سعی میکنه ارتباطات یعنی آبجکتاش رو بگیره. و اگر تو عکس هم نگاه بکنید، دقیقا اوپن آی دی میده، توکن اینجا توکنش گرفته میشه، بعد توکن اینجا چنج میشه و تا میری مراحل پایین تر تا گت آبجکت داره اتفاق میفته. خب این قسمت رو ما توی خود سناریوها سعی میکنیم کامل تر
بررسیش بکنیم، ولی مکانیزم زیاد پیچیده ای نداره چون اکثر سرویس ها الان اینجوری دارن کار میکنن و شما توکن ثابتی رو ندارید و توکنتون به تب هی داره عوض میشه. خب بیایید بریم توی قسمت Continuous Replication. خب ببینید توی این قسمت مینای او خیلی فیچر داره، یعنی به صورت وحشتناکی فیچر داره. میتونید یک طرفه سینک بکنید، دو طرفه سینک بکنید. یعنی چی یک طرفه و دو طرفه سینک بکنید؟ سینک یا رپلیکیشن فرقی نداره حالا. یعنی اینکه پرایمری سایتتون رو میتونید به صورت یک طرفه با سکندری سینک کنید. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما اینجا یه چیزی رایت کردید، اینجا بره رایت بشه، ولی اینجا اگر رایت کردید اینجا رایت نمیشه. تو وی دقیقا هر اتفاقی هر جا افتاد اتفاق میشه. یه حالت دیگهش چیه؟ یه حالت دیگهش اینه که اینجا اگر چیزی رایت شد اینجا رایت بشه، ولی اینجا اگه پاک شد اینجا پاک نشه. میتونید سایت تو سایت رپلیکیشن رو انجام بدید، یعنی همه اینا با همه اینا سینک بشن. میتونید باکت به باکت انجام بدید، میتونید دقیقا توی همین سایتی که دارید شما دو تا باکت داشته باشید که این دو تا باکت دارن با هم سینک میکنن. باکت اگه یادتون باشه همون جایی بود که آبجکت ها توش نگهداری میشه. میتونه این کار به صورت اکتیو انجام بشه، میتونه به صورت پسیو انجام بشه. یعنی پسیو یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا این سایت رو داشتین ترکیده، رفتین روی این سایت و مثلا 5 روز در دسترس، حالا مثال دارم میگم 5 روز در دسترس، یهویی میاد بالا و مثلا اینجا 2 ترابایت 3 ترابایت باید سینک بشه. خب یهویی بخواد سینک بکنه، خب نتورک اینجا میخوابه یک کم، یعنی ممکنه بخوابه و اذیت بکنه، ممکنه که نهایتا براش یکم چالشی میشه. خب پسیو شروع میکنه آروم به صورت ایسینک این رو خورد خورد گرفتن و تغییرات رو انجام دادن. این کار رو باید به صورت کامندی انجام بدیم و تغییرات انجام بشه. فیچر بعدی که ما بررسیش میکنیم فیچر گلوبال فدریشنه. اگر با کوبرنتیس و اینا هم کار کرده باشید خیلی مکانیزم نرمالیه، فدریشن راه میندازید. یعنی چی؟ یعنی شما یه مینایوی A دارید، یه دونه مینایوی B دارید، همه اینا رو توی با یه دونه کنسول مدیریتش میکنید. یعنی یه حالت بخوایم مایکروسافتی چکش بکنیم، مایکروسافتی که سیستم سنتر در واقع، سختش نکنیم. و توی حالت بعدی مولتی کلاود گیتوی. مولتی کلاود گیتوی داره چیکار میکنه؟ داره این فرایند رو به شما میده که شما میتونید پرایوت کلاود خودتون رو داشته باشید که با مینایو اینجا میتونید پابلیک کلاودتون رو داشته باشید و میتونید ترادیشنال اینترفیستون رو داشته باشید، ولی همه اینا به صورت یه دونه گیتوی مینایو داره دیده میشه. یعنی شما اصلا متوجه نمیشید اون پشت یه دونه پابلیک کلاود. یعنی چی؟ یعنی یه لایه اپلیکیشنتون یه لایه اینجا میبینه که همش فکر میکنه مینایو، در صورتی که این لایه پشتش استوریجای مختلفی رو داره. و با این کار شما میتونید خب میتونید دیتاهاتون رو به طریق مختلفی نگه دارید، مثلا سینک بکنید، یا مثلا اگر مثلا تعداد مشتریاتون زیاده و متفاوته و میخواید از پابلیک کلاود هم استفاده بکنید، خب ازشون میتونید استفاده بکنید و دیتاتون رو بفرستید به جای اینکه هر بار خودتون برید یه سرور نصب کنید و اینا. ولی نکته ای که وجود داره اینه که میتونید از قابلیت های مینایو توی اون قسمت استفاده بکنید. یه سری فیچر دیگه ای هم وجود داره مثل ورژنینگ. ورژنینگ یعنی چی؟ یعنی اینکه شما وقتی که یه تغییری رو دارید میدید، مثلا شما یه آبجکت A دارین، بذارید اینجا مثالش رو بزنم، یه آبجکت A دارید با مثلا یه آبجکت A1 دارید، A1 میایید روی این یه چیزی رو رایت میکنید و این آبجکت میشه ورژن A1.1. خب
حالا میاید یه دوباره یه چیز دیگه رایت میکنید، این میشه A12. خب بعد متوجه میشید A12 مشکل داره، اوکی نیست، اینو پارک میکنید. اینو پاک میکنید و میاید روی این و باز متوجه میشید که اینم مشکل داره و باید برگردید عقبتر. خراب کرد. متوجه میشید که این A1 کلن حالش از همه بهتر بوده. چه تعداد ورژنینگ وجود داشته باشه، چه تعداد رو نگه داره و بعد چه تعداد اون رو حذف بکنه قابل کانفیگ. Object Life Cycle یکی از ویژگی هاییه که زیاد چیز پیچیده ای نیست ولی خیلی کاربردیه. در واقع شما اگر بخوام خیلی کلی بگم مثل لاگ روتیشن لینوکس میمونه و در واقع یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا شما توی یه سایتی میایید و مثال یه سایت فروشی دارین که توی اون سایت فروش برای اینکه بتونید جلوی مثلا یه سری از پروسس های اضافی روی سیستمتون رو بگیرین، اونم اینه که مثلا کاربر به جای اینکه مثلا کاربر میاد توی لیست خریدات مثلا فاکتور فروش رو میخواد، بعد شما کاری که انجام میدید یه بار اپلیکیشنتون اون فاکتور فروش رو تولید میکنه. یعنی اینجا شما یه فاکتور فروشی رو اینجا تولید میکنه. خب فاکتور فروش براتون به چه شکلیه؟ این فاکتور فروش A رو دارید، بعد کاربر میخواد دانلود بکنه. خب دو گزینه دانلود میزنه، اپلیکیشن ما فاکتور فروش رو تولید میکنه و در اختیار کاربر قرار میزنه. کاربر دوباره دانلود میزنه، خب اپلیکیشن ما دوباره بعد اون رو پروسس کنه، درست کنه، در اختیار قرار بده. خب اگر شما بگیرید ما هیچ مثلا آنتی باتی هم اونجا نداریم، یه بات بذارن که این رو شروع بکنه چیز کردن، هی دانلود، خب به اپلیکیشن و پروسسور ما فشار میاره. کاری که انجام میدن عموما اینه که وقتی که یه بار تولید میکنن این آبجکت رو به عنوان یه آبجکت توی مینایو ذخیرش میکنن یا توی استریت ذخیرش میکنن. دفعه دوم که کاربر این رو درخواست میده، به جای اینکه دوباره این رو چیز بکنن، به جای اینکه این رو دوباره تولید بکنه و در اختیار کاربر قرار بدن، اون فایل رو یعنی اون لینکی که توی مینای است اون رو دوباره اون فایل رو فقط در اختیار کاربر قرار میدن. خب شاید شما بگید که مثلا اگه در کاربر هی بزنه، خب شما هی پروسس بعد بکنید، هی اینو تحویل بدید. خب یه کار دیگه ای هم که میتونید بکنید، این شاید اصلا ربطی به مینایو نداشته باشه ولی خیلی توی پرفورمنس خود مینایو هم میتونه کمک بکنه، اونم اینه که توی همچین شرایطی اگر مثلا ما یه ست لود بالانسر انجینیکس جلوش داشته باشیم، میتونیم کشینگ انجینیکس رو فعال بکنیم و توی یعنی یه لایه CDN خیلی کوچیک اونجا داشته باشیم که دیگه اون فایل فقط از طریق انجینیکس، هی اگر مثلا کاربر هی درخواست بزنه اون فایل فقط از طریق انجینیکس در اختیار خود اون کاربر قرار بگیره. پس ما یکم اینجا فراتر رفتیم ولی به نظر من خوب شد. ولی نکته ای که وجود داره این که میخواستیم این همه اینا رو همه رو توضیح دادم که برسم به یه نکته ای چیه؟ نکتهش این بود که این object life cycle اینجا به درد میخوره که اون فاکتوره شاید بعد 5 روز دیگه به درد ما نخوره. ما این رو میذاریم آقا این آبجکت بعد از 5 روز پاک بشه. خب وقتی که این آبجکت بعد از 5 روز پاک میشه، کاربر میاد یه ماه بعد دوباره این رو میخواد. خب ما دوباره تولید میکنیم و بعد 5 روز پاکش میکنیم. ولی داستانی که وجود داره، ما با این کار میتونیم فضامون رو خیلی آپتیمایز نگه داریم. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما هر باری که
میخوایم اینجوری میخوایم یه سری از دیتای تمپ الکیمون رو پاک بکنیم، دیگه مجبور نیستیم یه چیز خیلی وحشتناک بنویسیم که آقا برو این دیتا رو تشخیص بده، بعد کوئری بزن، لیست بده، نمیدونم، خیلی کار پیچیده ای نداریم. مثلا ما سه تا مثال دارم میگم، سه تا باکت داریم، میگیم آقا این یک روز میمونه، این دو، این مثلا 7 روز، این 7 روز میمونه، این مثلا 30 روز میمونه، اینم کلا میمونه. مثلا این آبجکت هم نو لایف سایکل. مثلا ما آبجکت های مهممون تو مهمی که نمیخوایم هیچ وقت پاک بشه توی این باکت ذخیره میکنیم، بقیه هم مثلا با توجه به اولویت توی این سه تا باکت ذخیره میکنیم. بعد از 30 روز پاک میشه، بعد از 7 روز پاک میشه و بعد از 1 روز پاک میشه. و این ویژگیه که باعث میشه که دیسکتون کاملا آپتیمایز نگه داشته بشه. و مورد آخر مانیتورینگ باکت ها و آبجکت هاست. یعنی شما توی اون لایه میتونید در واقع یه حالت آدیتینگی داشته باشید، یعنی که این مثلا این آبجکت چجوری گیت توسط کی گیت شد، چرا گیت شد، یعنی کی رایت کرد، کی پوت کرد، کی پوش کرد، چه اتفاقی افتاد، و یه ریپورتینگ خیلی خوبی رو داره بهتون میده که این میتونه توی با توی مسیجینگ بروکر هم استفاده بشه، یعنی ترافیک ارسال بشه اونجا. نمیدونم چرا گیج شدم یه تیکر رو، ولی این فیچرهایی بود که مینایو داره. خب یه سری فیچرهایی هم هست که با وقتی بریم خود مینایو رو کم کم شروع کنیم به اووردن بالا، دقیقا متوجه میشیم کجاها میتونه کاربرد داشته باشه و میتونه به همون کمک بکنه. این ویدیو یکم طولانی شد و عذرخواهی میکنم بابتش. سعی میکنم که ویدیوهای بعدی رو کوتاهتر بگیرم و اگر موردی بود لطفاً با همون حتما شیر کنید.